واتساپ گایز به سلام چنل یوسف و یاسفرانی خیلی خوش اومدید. چنل خودته، من اصلا خاکی پاتم. درسته چنل منه. ما هستیم که یاری کنیم برادر. درسته. چه خبر آقا؟ خوب هستی؟ مرسی سلام. چیکار می‌خوام بکنیم در این ویدیو؟ سلام خوب هستی؟ یه نکته داداش باشه گه. خب توضیح بده آقا می‌خوایم چیکار کنیم؟ صندلی که میکشم عقب نمیتونم. بله توضیح بده می‌خوایم توی این ویدیو چیکار کنیم. خب دوستان ما یه چالشی داریم بین من و یاسینه. می‌خوایم چیکار کنیم؟ خیلی سوال مهمیه. سوال مهمیه. بله. خب آقا نمی‌خواد بگیم می‌خوام چیکار کنیم. خب یه 10 تا کاراکتر از مارول قرار انتخاب کنیم، از 1 تا 10 رو تو بندیشون کنیم. بله. 5 تا من انتخاب می‌کنم و 5 تا یاسین دونه دونه میگیم و رتبه بندی می‌کنیم از 10 به 1. بله. ببین نفر اول کدوم از کاراکترهای مارول میشه. آقا یه سوال، اگر جفتمون یه کاراکتر رو بگیم اون موقع است که چه اتفاقی میفته؟ میشه ببینیم. نه دیگه می‌بینید داستان. نه. داستان یه هویی میگی. ببین یه دونه تو انتخاب کن. از 1 تا 10 انتخاب کن. تو بله. مثلا شماره 9 انتخاب کن. درسته. خب مثلا کاپیتان مارول بله. شماره 9. خب بله. کاپیتان مارول میمونه فقط شماره 9. نه دیگه نمیاد پایین. خب ما چه جوری کاراکتر رو به هم میگیم؟ یهو همینجوری جفتمون یک چیز یه دونه تو میگی یه دونه من میگم. خب من میگم بعدش تو میگی یا با هم میگیم؟ نه دیگه یه دونه تو میگی یه دونه من میگم. نوبتی. اوکی. خب آقا شروع میکنیم. برو بعدی. خب دوستان دیگه باید بریم سراغ ترکیب‌های استثنایی آقای دقیقاً یاسین فرانک و یوسف شف. شف یا چف؟ من هم شفم هم شفم. ویدیو میگیرم همه کار میکنه. کلا دوست همه کار انجام بدم. هنر میباره. خب آقا بگو آیرون اول تو بگو. چی؟ سوپر هیرو اول تو خب بگو. آقا سوپر هیرو اولی من. نشون نمیخواد بدی. باشه اوکی لسن. بگو آقا بجم. خب بجم. من آیرون من انتخاب میکنم. من مرد مورچه‌ای انتخاب میکنم. آقا این نامردیه. چرا؟ این نامردیه. نه. آقا همه میدونن کی میبره. نه. چرا؟ اگه این آره همه میدونن مرد مورچه‌ای میبره. این مرد مورچه‌ای خب یه پوان مثبتی که داره. خب میتونه فقط بزرگ شه. نه البته میتونه هم کوچیک شه هم بزرگ شه. کوچیک میشه میره تو تجهیزات آیرون. آره تمام. آخرین فیلمی که ما دیدیم مرد مورچه‌ای رفت توی اون که رفت قلبش سیستم‌های رفت تو سیستمش زد به هم کنه سیستمش. آره دیگه وقتی هم این باهوشه. مرد مورچه‌ای میبره. مرد مورچه‌ای تو این ترکیب میبره. خیلی مخلص. باختی. چند رتبه میدی مثلا؟ من آقا مرد مورچه‌ای و دوستان مرد مورچه‌ای از 10 میدم رتبه 6. من میدم رتبه 8. میشه 7 یعنی. آره مساویشون میشه 7. نه دیگه یه رتبه با هم بدیم. اوکی من میدم 8 رو میدی. نه دیگه با هم یه رتبه بندی. آره 6. آ 6 واقعا خوبه. آیرون من 5. آیرون من باختی. نه 5 باید پایین‌تر از اون باشه دیگه. نه دیگه نفر اول نفر ششمه. آره. خب پس چی شد؟ مرد مورچه‌ای شد رتبه 6 و آیرون من شد نفر چند واقعا؟ من میگم 7 باشه. 5 واقعا. هرچی یک باشه قویه. فقط مرد مورچه‌ای چون ریز میشه نمیتونه. آقا چون مرد مورچه‌ای زدتش مجبوره که پایین‌تر از مرد مورچه‌ای باشه. آره دیگه اون 5 قطعاً. آیرون من 5 مرد مورچه‌ای 6. نه دیگه 7 باید بشه آیرون من دیوانه. یک یعنی بهترینه. آره یک بهترینه. آیرون من 7 آیرون من 7 مرد مورچه‌ای که من انتخاب کردم 6. بریم بعد. خیلی حرف میزنم. بریم. خب آقا 7 میریم بعدی. خب دوستان خب بریم آقا بعدی که انتخاب باشه داری هم میگی چیکار کنم دارش واقعا آیرون بعدی تو انتخاب کنم. آیرون من حذف کردم. تو هم باید چی رو حذف کنیم؟ مرد مورچه‌ای. من از الان انتخاب کردم. منم انتخاب کردم. اگه فهمیدی چیه با هم بگیم 1 2 خود عباسی من انتخاب نکردم. سری خب من انتخاب کردم. 1 داری چیکار می‌کنی؟ باشه 1 استرس میگیرم میشه. 1 خب 1 2 3 لوکی بگاه رفتم که لوکی میزنه. نه لوکی نمیزنه. ددپول میزنه. لوکی میزنه. چرا لوکی میزنه؟ واضحا لوکی میزنه. لوکی چرا بزنه؟ تو کامنت ها بگی آقا لوکی چرا نزنه؟ لوکی چرا باید بزنه؟ چون باهوشه. لوکی فقط میتونه دروغ بگه. خب تموم شد. غیر از اون سریالش که بازی کرده اونو بزنیم به کنار. خب نه آقا یعنی چی؟ همش در چیزه. داداش غیر از اون سریالی که بازی کرده بزنیم کنار. خب لوکی جان قدرت خاص زیادی نداره. فقط بشه آقا.
آره میتونه فقط 7 تا بشه. خب این ددپول نمیتونه خب بکشتش. نه اینا قراره با هم مبارزه کنه. خب نمیتونه ددپول بکشتش که. دیوونه الان لوکی مثلا چند تا بشه. آقا من اینو این قبول اگه میکنم. بخواد مثلا ددپول دست بزنه خب رد میشه. من اینو قبول لوکی میکنم. اصلا نمیتونه. اصلا ددپول نمیمیره. چون حتی لوکی ددپولو بکشه باز ددپول نمیره. یعنی نامیرا هست. ولی ولی لوکی میمیره. حتی تانوسش کشت. بله منطقیه. تانوسش کشتیه. منطقیه. تانوس اونو کشت. آره دیگه درست میگی. چرا چپکی چرا میگی؟ یا لوکی تانوس کشت. خب بریم بعدی. دوستان خب قراره یکی دیگر انتخاب بریم کنیم. آقا اینا رو اول خط بزنید اینا که رفتیم. باشه. خب ددپول رو باید خط بزنیم. آقا ددپول سری ددپول اینجاست. ددپول کو لوکی هم که خط زدیم. خب آقا من از الان 1 2 3 اسپایدرمن تمام شد. دهن سرویس میکنه اسپایدرمن رو. برو هاش فقط قدرت داره. اینجوری میگیره. اون ویدیو رو اینجا بذار قشنگ ببینه. نگاه کن لوکی دیدی چجوری زد تپ. اون چیزه اون لوکی رو زده. اسپایدرمن اسپایدرمن چیکارش کنه؟ فکر کن لوکی جلوی هالک میافتاد. اسپایدرمن فرار میکنه با تار آقا قراره با هم بجنگن. آقا با تار میچسبونش به در و دیوار. داداش خیلی قویه. فنای اسپایدرمن توی این ویدیو خودشونو پاره واقعا هالک قویه. برو آقا شما بگید هالک اسپایدرمن تموم شده. باشه اینو میسپریم. نه نمیسپریم داداش. فقط شما نظر بدین نظر شما بهتره یا نه. قطعا اسپایدرمن میزنه بچه‌ها. پوان مثبتش رو بگو. چی؟ یه پوان مثبتش. اسپایدرمن که میتونه هالکو شکست همیشه اسپایدرمنه. ولی هالک فقط نزدیک اگه تارش تموم شه چی؟ تارش تموم نمیشه. کی گفته؟ اون دستگاه داره. دستگاه داره. اگه دستگاهش تهش دستگاه چیز بشه. تو تازه داره. من اون اسپایدرمنیو میگم که اون پسر بازی کرده بود که دستگاه نداشت از خود دستش میومد. بیا. تمام. ولی باز هالک قویه. اسپایدرمن 5 تموم شد. واسه آقا ما اصلا لوکیو با ددپول رده بندی ما چیز یادمون رفت. خب ددپول رتبه 8 و لوکی رتبه 10 میگه. و اینکه بریم واسه اسپایدرمن و هالک. اسپایدرمن میزنه و رتبه 5 رو میگیره 100%. اسپایدرمن نه. آقا اسپایدرمن رتبه 5 رو میگیره دیگه. آقا الان اسپایدرمن میزنه یا هالک میزنه؟ اسپایدرمن. هالک یه جا قدرتش تموم میشه و یهو میفته. هالک کجا قدرتش تموم میشه؟ اگر هالک عصبانی نشه که هالک نمیشه. تموم شد. هالک الان دیگه هالکه. تموم شد. الان نه هالک همیشه میتونه هالک شه. هالک میتونه هالک ولی باید عصبانی بشه که هالک شه. اینه قدرت هالک. خب پس هالک میزنه. اسپایدرمن آقا بیاین اینو بسپاریم به کامنت ها. این یه شما چی میگی؟ ما اصلا نتونستیم اینو رتبه نمیدیم. ما که نمیشه اصلا. ولی ولی قوی تر از اسپایدرمن قویه. پس شما توی این کامنت ها بگید و لایک آقا من نوغو میزنم اسپایدرمن. پشما آقا اسپایدرمن میزنه ها. نمیدونم دیگه بگید تو کامنت ها. هالک هم میشه 5 میشه. خب دوستان آقا آیرون من نتونست هالکو شکست بده. باشه. نه ددپول هم نمیتونه هالکو شکست بده. باشه. و اینکه دیگه بهتون بگم لوکی هم هالکو نمیتونه شکست بده. هیچ هالکو نمیتونه شکست بده. باشه. لوکی نمیتونه هالکو شکست بده. نه. باشه. خب واسه یه گزینه بعدی چی رو داد؟ چی میخواد؟ خب برای گزینه بعدی آقا واسه من بگم چی میخوام. خب من آقا دادم. این آخریه دیگه. آقا این نامه آخریه. نه دیگه این کجاش آخریه؟ آقا دیگه آخریه. نه دو تا مونده. دو تا دیگه. یکی مونده و آخری. خب من انتخابم کردم. خب بگو با هم باید بگیم. انتخاب تو 1 2 برو واسه برو عقب. 1 2 3 گروت میزنه شتکش میکنه. گروت 100% میزنه. نمیزنه. خب اوکی. آقا من این دستو میسپارم به دست شما و اصلا هیچ بحثی توش نیست. واقعا سور میزنه. میشه یکم بحث کرد. گروت یه تبر خوب داره. گروت تبر داشت با دست گرفت و دست شوقی چی کردی حتی واسه سر شد. ببین ما کمک کردیم. ما آدمای کمک الان سر میزنه شتکی هستیم. پس قبول میکنیم. ببین از اون جایی که ما از 10 تا 5 انتخاب کردیم گروت بزنیم 9 اسپایدرمن پره. خب گروت بزنیم 4 دوستان. یعنی گروت از اسپایدرمن 4 گروت شد 4. بعد تانوس سور کجا میمونه؟ سور به من رتبه 2. خب بریم واسه رتبه 2 آخری. خب برای آخری بار
واسه گزینه آخر واسه گزینه آخر انتخاب کردیم. من بگم آقا چی بوده؟ با هم بگیم. 1 2 3 کاپیتان مارول. تانوس میزنه. 100 تانوس. کاپیتان مارول همیشه 100 تانوس میزنه. اصلا تانوس میزنه. تانوس میزنه. کاپیتان مارول میزنه. تانوس میزنه. تانوس 100 میزنه جوون. تانوس 100 میزنه دوستان اصلا ممکن نیست. خب کاپیتان مارول خب کاپیتان مارول میاد خونش دهنشو ما با بعدش کار نداریم. ما میگیم دنیا رو نابود کرد بعد هم تموم شد. خب الان ما داریم بحثمون اینه کاپیتان مارول میزنه یا تانوس. آقا کاپیتان مارول چه قدرتی داره؟ فقط قدرت بدنی داره. با یه سپر تموم شد. سپر نداره. کاپیتان مارول رو داریم میگیم. کاپیتان آمریکایی مگه منظورمون نیست؟ نه دیوونه کاپیتان مارول زنه که فضاییه. اوکی اینا میسپارم. واقعا کاپیتان مارول میزنه. ولی جای کاپیتان آمریکا اینجا خالی بود به نظر من. پارت 2 بریم. تانوس میزنه 100% اصلا. آقا ما میگیم که اصلا کاپیتان مارول میزنه و تانوس رتبه سوم میگیره. کاپیتان مارول هم رتبه اول میگیره. اگر پارت 2 این ویدیو رو با دیسی میخواید همین الان لایک و ساب یادتون نره دوستان عزیز. حرف دیسی فعلا پیس اوت.